سومی که دانشگاه تهران تدریس کردم، دانشگاه ادبیات، تقریبا هر سال یه درس مفصل راجع به کانت داشتم، زیرا رساله ارشد من کانت بود. با ژان بال گفتم بهتون تقریبا یک قسمتی از اون رساله است که اولش هم از یادداشتایی درست شده که با خودم میبردم سر کلاس. مثلا یه درسی رو یادداشت میکردم، میرفتم تدریس میکردم. بعد خب چند نفر اینو ور میداشتن یادداشت، بعضیاش به من میدادم، با یادداشت خودم تطبیق میکردم. یه کتاب اینجوریه، یعنی کتابی است که درسنامه است. این اولین کارهای واقعی جدی من در دانشگاه تهران. بعضیاش هم این حالت درسنامه رو نداره. وقتی که انقلاب شد به ما گفتن که شما دیگه نمیتونید درس اضافی بدید و دیگه اون نظام درس‌های عمومی خورده عوض شد. بعضیا گذاشتن، بعضیا قبلا اجباری بود، بعضیا دیگه نگذاشتن. به ما گفتن اگر 8 ساعت تدریس اصلی، من دیگه دانشیار شده بودم، 8 ساعت تدریس اصلیتون نکنید، اگر اضافه درس اضافه بدید دیگه مزدی به شما تعلق نمیگیره. یعنی اول باید درس‌های موظفتون رو تدریس کنید، بعداً اگر تدریس کردید یه اضافه کار بهتون. بعدش قانون تمام وقتی هم گذشت و دانشگاه از نو باز شد. 2 سال خورده ای ما دانشگاه نبود. من اون موقع که 2 سال خورده دانشگاه نبود و ما باید برای یه کاری درست میکردیم، من اون چیز رو نوشتم، اون جمال الدین اسدآبادی، اون مال اون موقع است، اونو درس ندادم. جمال الدین اسدآبادی رو موقعی که دانشگاه تعطیل بود من نوشتم. یه کار در دوره درست 4 سال قبل از انقلاب من مدیر گروه شدم، همونجا گروه فلسفه، و آقای دکتر مهدوی بازنشسته شد. البته دورادور نظارت میکرد و ما هم بسیار بسیار، یعنی من یکی که واقعا شاید افراطی به نظرش اهمیت میدادم و درباره هر موضوع از باش مشورت میکردم. گاهی هم فکر میکردم یه خود زورگویی میکنه، ولی از او قبول میکردم. ولی یه کار تازه کردم من دوره دوره ریاست هم مدیریت هم در گروه فلسفه 4 سال 2 بار انتخاب شدم، 2 ساله بود. این باید ذکر داده بشه که برای اولین بار در ایران مجله فلسفه دایر کرد. من بودم که اولین بار. البته بگذاریم که این مجله مستقل نبود، اجازه مستقلی نداشت، نمیتونستیم این کار بکنیم. ضمیمه مجله دانشکده ادبیات حساب بود، ضمیمه بود، ما خودمون مستقل نمیتونستیم این کار. و به همین دلیل با اینکه حالا فامیل شما آقای انوار مدیر اون مجله دانشگاه بود، خیلی نسبت به من محبت داشت، خیلی نسبت به من کمک میکرد و اصلا احترام داشت نسبت منم به او داشتم. حالا برای خاطر شما هم نمیگم، ما گاهی هم نداشتم، دعوا هم میکردیم،
ولی به هر ترتیب اگر بودجه داشتن ما میتونستیم اینو چیز بکنیم، چاپ بکنیم. اگر بودجهشون کم بود ما نمیتونستیم این مجله. در نتیجه این مجله با فاصله سالی 2 تا و حدود 2 سال فقط چاپ شد. جمعاً بعد از یک شماره بعد از من هم چاپ کردم، بعد از مدیریت منم چاپ کردم. جمعاً 5 شماره مجله وجود داره، ولی 4 تا اولیش اصلا جزئیات رو نمیخوام عرض کنم، ولی اگر بگم که با فولکس واگنم خودم میرفتم چاپخونه سر ظهر غذا نخورده با اون حروف چینا صحبت میکردم، خواهش میکردم اینا. علتش هم این بود که اگر تأخیر میکردیم بودجه از بین میرفت و این میمون. حتی رسما به همه میگفتم اگه لازم شد میرم جلوی دانشگاه وای میستم مجله فروشی میخوام بکنم. یعنی تا اینجا تعهد داشتم که این باید دیده بشه. حالا بگذاریم دیگه. البته بعد الان یه مجله هم گاهی الان چاپ میشه، ولی این مال ما اولی بود در تمام ایران، اولین مجله بازار. اون شماره هایم که دارم یه وقتی باید نشون بدم. بعضی از مقالاتی که اونجا خودم چاپ کردم موجب شد که اون مقاله ها رو بعداً تکمیل کنم و بعضی کتاب ها رو چاپ کنم. مثلا اولین کتابی که راجع به هگل چاپ کردم درباره هگل و فلسفه او، در واقع مجموعه مقالاتی است که این بر اون بر راجع به هگل چاپ کردم. مثلا یه نمونه است. بعد البته کتاب های خیلی مفصل رو اینجا چاپ کردم، 800 صفحه 700 صفحه، بعضیش الان نشون میدم. این 2 تا کتاب درباره هگل و فلسفه او و نگاهی به فلسفه‌های جدید و معاصر غرب همون موقع امیرکبیر چاپ کرد. این کتاب به نظر من اتفاقاً در این کار تحقیقی که الان دارم استفاده کردم. شاید یه موضوع واحدی اصلا نداره، بحث‌های مختلف فلسفی است درباره دکارت، درباره اسپینوزا، درباره کانت، درباره هایدگر و چیزهای دیگه. یعنی یه مجموعه متنوعی از بحث است. کتاب بدی نیست. اخیراً به دردم خورد برای نوشتن این کتاب، راجبش صحبت کرد. بعد پدیدارشناسی روح بر حسب نظر هگل، این رو هم اولین به یه معنای اولین کتابی بود که موجب شهرت بنده شد در رشته فلسفه. قبلا خب من به عنوان یه معلم میشناختن که خب فعالیت میکنه یا ادعا میکنه یا نمیدونم مجله چاپ میکنه، ولی این کتاب میخوام بگم یه عده حسودم پیدا شد که بابا یه کسی که کارهای نوع دیگه داره میکنه. به خصوص مقدمش به نظر من خیلی خوب. این کتاب پدیدارشناسی روح هگل، اون کاری که من در این کتاب کردم موجب شد با صداقت اینم که من برم دیگه تو هگل. یعنی واقعا شناور شدم، فهمیدم هگل با این کتاب. اون کتابای دیگر رو، حتی اون اولی رو، خب مطالب مختلفی راجع به هگل گفتم، ولی اینکه این شخصیت داره چیکار میخواد بکنه، این با اینکه این کتاب پدیدارشناسی روح هگل رو بهترین کار هگل نمیدونه، با این حال این کتاب رو در سال 1706 و 7 نوشته، یعنی دهه اول قرن 19. درست موقعی که در دانشگاه ینا این کتاب رو می نوشت و
مردم همه انتظار داشتن که این نتونستن یه کار بزرگی بکنه، برای اینکه تحت شعای دوست خودش شلینگ بود. شلینگ جوان از 20 سالگی میدارن، همه جا صحبتش. هگل سایه انداخته بود رو هگل کاری نبود. اینو اون موقع داره می‌نویسه، یعنی با یک در این حال با یک جویای نام بالاخره منم مطرح بشم مثل بقیه. دیر رسیده هگل، نورس نیست، اون شلینگ نورس 23-4 سالگی اصلا فیلسوف عمومی و آلمان حساب میشه. از این دانشگاه به اون دانشگاه میبردنش نمایشش، یه همچه حالتی بود. خیلی با تراوت و خیلی چیز و با افکار بکر و جدید و بی جسور و بی محابا و اینا، یه همچه آدمی. اما هگل تودار بود و سنگین بود و اینی که نوشت مثل این که، حالا من اینطوری میگم، خودش رو روانکاوی کرده. یه دفعه هگل شده. هگل، این کتاب هگل ساخت و مقدمه است برای ورود به هگل. شما میبینید این آدم چجوری دو دله میاد جلو، یه چیزی رو میگه پس میگیره. اینا تمام اون تردیدهای فیلسوف رو در این کتاب من میتونم به شما نشون بدم. هنوز ساخته کامل نیست، ولی برای من از همین لحاظ خیلی کتاب درخشان، یعنی یک گزارشی است از رشد درونی یک متفکر واقعی که هنوز جرأت نداره خودش باشه. این کتاب پدیدارشناسی روح هگل رو من بعداً در همین کتاب آخرم، فلسفه و ادبیات، یه جاش منعکس کردم. چون وقتی که راجع به دونکیشوت به هگل صحبت میکنه، راجع به نمیدونم ادبیات فرض کنه گوته صحبت میکنه، در کتاب من تو اینجاست. میدونی اینم بگم که یعنی تا همین دوره‌های جدید همراه من بوده. فلسفه در قرون وسطاست. من سالهای آخری که در سوربن بودم، برای کاری که میکردم برای رساله‌ام و چه قبلش، مجبور بودم درس‌های در قرون وسطا بخونم، چون که در گفتم دیگه همون کتاب تاپ و اینا مال اون دوران، ولی خیلی تخصص و خیلی تبحر در قرون وسطا موقع نداشتم. بیشتر فلسفه‌های جدید، دکارت، کانت، هگل، شلینگ، فیخته، نمیدونم قبل از اینا فرانسیس بیکن، بعد از اینا نمیدونم هایدگر، اینا رو تخصص داشتم، یعنی عصر جدید. ولی من شروع کردم، گفتم باید درست کافی نیست، 6 ساعت دو واحد قرون وسطا تو کلاس، 4 واحد. من این 4 واحد رو به عهده گرفتم در چیز و همون سال کار کردم. انقدر راجع به قرون وسطا من یادداشت برداشتم که این شاید 1/10 که اینجا چاپ شد. فکر کردم، حالا اینم اینجا میگم، اگر روزی نتونم از لحاظ جسمانی به پژوهشگاه بیام، با یکی قرارداد ببندم درس نوشته های قرون وسطا رو درست کنم، چاپ کنم، که هم یه پولی بهم بیا برسه، هم خب بیکار نباشم. نه اینکه این تجدید چاپ کنم، غیر از این. یعنی این یه قسمت از این درس هاست. اینم در واقع درسنامه است، از اون درس هایی که در کلاس تدریس میکردم استخراج کردم. اینا هرچی در دانشگاه چاپ کردم در واقع قبلش درس دادم. اینجا نه، ولی اونجا اینطوری. حالا یکی از دوستان
به من پیشنهاد کرد که شما که راجع به آشنایی غربیان و فلسفه های اسلامی در همین کتاب قرآن وسطی صحبت کردید، یه فصلش فوق‌العاده است، همون که حالا چطوری که آشنایی ایرانیان رو با فلسفه های غرب در ایران بحث کنید. اینا یک قراردادی به من بستن که دیگه برای همیشه یه پولی به من دادن که این همیشه مال اونا باشه، چون بقیه کتاب ها اینطوری نیست. یعنی هر وقت تجدید چاپ میشه باید یه چیزی به من بده، با اینکه نمیدن ها، ولی باید بدم. من الان همه امیر کبیر خیلی طلبکارم، ولی هر دفعه اشاره کردم میگم والا ما وضع مالی مدارم خوبی، این هم هست. ولی اینو خبت کردم که برای همیشه دادم به اونا، برای اینکه بهترین کار منه، بهترین نوشته من این کتاب، که در این کتاب از دوره فتحعلی شاه، عباس میرزا، تمام این تجددی که در ایران جستجو میشد و آگاهی از ضعف نظامی و ضعف سیاسی ایران موجب شده بود که اینا به هر دری بزنن. از اونجا شوبر میاد، تمامی سفرنامه ها میاد، مقام محاوره شوبر با چیز میاد، با عباس میرزا میاد. خیلی کتاب مهم. دوره فتحعلی شاه شروع میشه، خب آخرش به فروغی، محمد علی فروغی ختم میشه. یعنی عمیق‌ترین کاری است که راجع به ایران امروز شد. عقیده منه، با همین صراحت هم میگم. یعنی نه، خوب دقت کنید، نحوه شناخت فلسفه ها رو در ایران، نحوه فهم از تجدد دانست. یعنی هر چقدر دقیق تر میتونستن بشناسن عمیق‌تر بود، ولی نشد. یعنی اون تفکر رو اونطوری که باید شاید نتونستن عمل بیارن. منظورم فلسفه در آلمان یک کتاب فوق‌العاده است و خیلی فروشش خوب. علتش اینه که اصلا هر کسی که الان در تهران فلسفه میخونه تو دانشگاه ها این میخونه. فلسفه غربی در درجه اول، یعنی فلسفه غرب آلمان، از لایبنیتس به بعد مثل اینکه آلمانی ها دیگه انحصار دارن فلسفه، از اون لایبنیتس، از اون به بعد، یعنی تمام اون چهره‌های بزرگ گذشته و جدید امروزه، بازم هایدگر بزرگترین فیلسوف قرن 20، تمام اون هایدگر یه خورده بقیه در حاشیه‌ان. مثلا فرانسوی‌ها چیره خار فلسفه آلمان. حالا خودشون میگن ما کانتو در فرانسه بهتر از آلمانیا میشناسیم، شاید هم راست میگن، بعضی متخصصا دارن و من خودم کانتو فرانسه خوندم، ولی بالاخره سنت آلمانیه. فلسفه اصلا یک فعالیت آلمانی است. شاید دلیلش هم پروتستانتیسم آلمانیا باشه، یعنی این اجازه رو پروتستانتیسم میده که شما بحث کنید، شعور رو چند بکنید. یعنی اصلا فوق‌العاده است. یعنی به نظر من کسی که فلسفه آلمان رو نخونده، اگه بگه اصلا فلسفه خوره، من ته دلم میگم بله همینطوره، ولی اونجاست که واقعا در میاد. شما میبینید هیچی هم یاد نگیرید، ولی با یک جهان عظیمی روبرو میشید که نظاممنده و خیلی مطالب درش هست که قابل تأمله، و اصلا اینکه فکر تا اینجا میره که چجوری مقولات در ذهن مطابقت میکنن با واقعیات، راجع به این بحث میکنن، اصلا فوق‌العاده. هر چی بگم کم کنم. به نظر من در فرهنگ آلمانی دو تا چیز جایگزین نمیشه، بقیده من.
یکی اولی فلسفه است، دومی هم موسیقی. شما هیچ جای دنیا بتوون دیگه نداره، فقط بتوون در آلمان. یعنی اصلا ممکن نیست باخ، بتوون، واگنر، هندل، نمیدونم شومن، اصلا یه چیزیست که بقیه ریزخاره خیلی پایین اونه، اصلا دونایی میفته اینا هم برمیده، فوق العاده است. برعکس من در فرانسه نقاشی خیلی بالاست. البته بازم تکرار میکنم حرفی که همیشه زدم، چیزی هم گیر شما نمیاد ها. فقط یه ارثیه بزرگی، مثلا حالا در ادبیات ما شعر فارسی ارثیه است بریم، نه اینکه ما بخونیم فردوسی رو مثلا عقلمون افزایش میابه، بله تجربه ذهنیمون هم افزایش میابه، ولی یه ارثیه است. فلسفه آلمانی همچین چیزی.